تا حالا فکر کردید پشت پرده هواپیما چه رازهای زیادی پنهان شده؟ از رابطه‌های مخفی و عجیبی که درون دستشویی‌ها رقم می‌خوره تا پتوها و هندزفری‌هایی که بهتره دستشون نزنید و آبی که از آب گلالود کثیف‌تره. فکر می‌کنید تو هواپیما همه چیز رو می‌بینید؟ در بالای سر شما اتاق‌های پنهان و رازهایی در کابین خلبان وجود داره که بیشتر مسافرها ازشون خبر ندارن. امروز قراره با هم به دنیای پشت پرده پرواز بریم و چیزهایی رو کشف کنیم که آرزو میکنید که هیچ وقت نمیدونستید. حقایق شوکه کننده وجود داره که هیچ مهمانداری به شما نمیگه، چون اگه بدونید ممکنه دیگه هیچ وقت از اون هواپیما استفاده نکنید. پس اگه آماده اید تا پروازت رو از دید جدید آغاز کنید با من همراه باشید و این ویدیو رو لایک و تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. بعد از بسته شدن در هواپیما و بیش از اوج گرفتن، مهمانداران از شما میخوان تا گوشی‌هایتان را خاموش کنید یا روی حالت پرواز بذارید. و البته که ما گوش میدیم، چون به این حقیقت واقفیم. چون اگه در حال پیام فرستادن باشیم باعث سقوط هواپیما میشیم. اما برخلاف چیزی که ما فکر میکنیم، هیچ موردی در این رابطه که استفاده کردن مسافران از گوشی همراه باعث سقوط هواپیما شده وجود نداره. درسته که استفاده از دستگاه‌های الکترونیکی بر سیستم هواپیما تاثیر میذاره، اما این به ندرت پیش میاد. بیشتر هواپیماها اونقدر که ما فکر میکنیم تمیز نیستند، به دلیل اینکه فاصله بین دو پرواز کمه. مهماندارا نمیرسند که هواپیما رو تمیز کنند. اونا نمیخوان شما بدونید که میز تاشو کثیف‌ترین جای هواپیماست. حتی کثیف‌تر از دستشویی، از تعویض نوزاد، گذاشتن پا، سر و هر چیزی که روی آن قرار میگیره. در فواصل پروازها تمیز نمیشن و پر از میکروبند. دستگیرها، مجله‌ها، جیب‌های صندلی، کمربندها منبع خوبی برای تجمع آلودگی اند. به تمام آن ساعت‌هایی بیاندیشید که در آسمان با اون همه کثیفی و خرده آشغال، جرم و باکتری در حال پرواز بودید. پس وقتی سوار هواپیما میشید، حداقل سعی کنید میز تاشو رو تمیز کنید و بعد از نشستن و بستن کمربندها دستاتون رو ضد عفونی کنید. اگه قصد تماشای فیلم داشته باشید، حتما به هدفون نیاز پیدا میکنید، اما هرگز اون هدفونی را که مهمانداران تعارف میکنند قبول نکنید. آنها نیز مانند میزهای تاشو تمیز نیستند. مهمانداران هرگز به شما نمیگن که آنها بارها استفاده شدند و برای اینکه نو به نظر برسند آنها رو داخل پلاستیک‌های محکم میذارند. هیچ کس اونا رو تمیز نکرده. با فشار مضاعف توی هواپیما و تمام اون باکتری ها میتونه شما رو مریض کنه. اگه در حین پرواز از مهماندار یک پتو یا بالش درخواست میکنید، بهتره بدونید طبق گفته‌های آنچه که مهمانداران به شما نمیگن این که تمام وسایل راحتی پس از پرواز شسته نمیشن و بسیار کثیفند. در واقع اون پتوها و بالش‌ها رو مسافران مختلف بارها استفاده کردند. اگه فکر میکنید که خب مهمانداران اونها رو تو پلاستیک‌های تمیز تحویل میدن، باید بدونید که تنها وسیله تمیز همون پلاستیکه و در عوض اون پتو به خوبی تا شده و بالش تکان داده شده تا به نظر نو برسه. آیا میدانستید مهمانداران خیلی به ندرت از غذاهایی که به مسافران سرو میکنن میخورن؟ دلیل این مسئله خیلی ساده است. غذاهای هواپیما به دلیل شرایط خاص نگهداری و آماده سازی معمولاً تازه نیستند. بسیاری از این غذاها ساعتها و حتی بعضی روزها قبل از پرواز آماده میشن و این باعث میشه که کیفیت غذا کاهش پیدا کنه. در نتیجه مهمانداران ترجیح میدن از غذاهای آماده‌ای که خودشون همراه دارن استفاده کنند. وقتی مسافران از مهمانداران قهوه یا چای میخوان، هرگز نمیدونند که آب هواپیما چقدر آلوده است. آب آشامیدنی از تانکرهای تامین میشه که پر از باکتری و قدیمی هستند. بین دو پرواز فقط آب جدید به تانکر اضافه میشه و آب قبلی تخلیه نمیشه. به همین خاطر مهمانداران هیچ وقت از این آب استفاده نمیکنن.